سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که مثل همیشه خوب و عالی باشین. ما امشب تو شهر کرجیم، تو محله عظیمیه و میخوایم بریم به مرکز خرید ماندگار، همون مرکز خریدی که دارین میبینید و اونجا رو با هم دیگه ببینیم. امشب چهارشنبه 18 ژانویه است و ساعت هم حدود 8:30 شبه. مرکز خرید ماندگار یکی از مراکز خرید شیک و تازه تأسیس منطقه عظیمیه است. منطقه عظیمیه کرج هم یکی از بهترین و گرونترین مناطق کرجه. مرکز خرید ماندگار تو بلوار شریعتی و میدون مهرانه و نزدیک به شهر بازی اسکایلند و مرکز خرید مهراد مال هم هستش که ما قبلا از مهراد مال یه ویدئویی رو توی کانال گذاشتیم. این مرکز خرید 5 طبقه تجاری داره و طبقه آخر هم فودکورت و رستوران ها و شهر بازی هم داره که بهتون حتما میریم و نشون میدیم. ساعت کاری اینجا هر روز از ساعت 10 صبح تا 10 شب. برای اومدن به اینجا هم فقط کافیه که به شهر کرج و محله عظیمیه برسید. فاصله اینجا تا شهر تهران حدود 40 کیلومتره که اگه ترافیک نباشه با حدود 1 ساعت رانندگی میتونید به اینجا برسید.
راجع به قیمت فروش مغازه و اجاره توی مرکز خرید بهتون بگم که من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم قیمت هر متر مغازه تو اینجا بین 220 میلیون تا 300 میلیون تومان بود که به دلار میشه حدود متری بین 5500 تا 7500 دلار. برای اجاره هم دیدم که یک مغازه 30 متری حدود 200 میلیون تومان سالانه و ماهی هم 15 میلیون تومان ماهانه میخواستش که به دلار میشه حدود 5000 دلار سالانه و 375 دلار ماهانه. البته این قیمت ها خب میتونه کمی بالاتر و پایینتر هم باشه. ما الان در طبقه آخر مرکز خرید ماندگاریم. به نظرم فضای خیلی خوبی داره. اینجا شهر بازی هم داره یه قسمتش که حتما بعد اینجا میریم و شهر بازی هم بهتون نشون میدیم.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین و به این نوع ویدیوها علاقه دارین، ممنون میشم که عضو کانال ما بشید. حتما نظرتون رو هم راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مثل همیشه هم مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ. Stay up, I feel so